سلام، با یه ویدئوی دیگه اومدم این سری با هم این شالو ببافیم. خیلی تن قشنگه. حالا خودم که تست کردم پوشیدمش، خیلی نانازه و ذوقشو دارم. گفتم که به شما هم یاد بدم که چی جوری ببافینش. یک کاریه که کاملا دستتون بازه، یعنی من اصولشو بهتون میگم، شما میتونید کلی از دلش مدل در بیارین. حتی اگه تازه کار باشین، حتی اگه مبتدی باشین، به راحتی میتونین وقتی که اصولشو بهتون گفتم کلی مدل متنوع ببافین، کلی کاربرد متنوع، کلی استفاده متنوع برای سایزهای مختلف ببافین، بپوشین، لذتشو ببرین. خب بریم برای معرفی نخ و اینکه من این نخ رو از برند آلیس کاتان گلد دارم استفاده میکنم. قلابی هم که براش گرفتم قلاب شماره 3.5، همونجور که شما میبینی از این قلابم دارم استفاده میکنم و از این رنگ جذاب برای خودم و دخترم میخوام ببافم. بریم برای آموزش. برای شروع شما نیاز به این دارین که یک حلقه زنجیره‌ای از 11 تا زنجیره تشکیل شده باشه ببافید. نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ابتدا انتها به هم دیگه وصل میشه به این شکل. یک حلقه میبافیم به این شکل. 3 تا زنجیره برای گوشه شروع میبافم. ببینید این حلقه ردیف اول شد الان. خب 3 تا زنجیره میبافم برای شروع. 5 تا زنجیره دیگه میبافم 3 4 5 برای هر یک دونه هلالی که قراره بهش وصل کنیم. 5 تا زنجیره پس بافتم، 3 تا این میشه 8 تا دونه زنجیره. میام قلابو از داخل این حلقه ردش میکنم و یک پایه میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 5 تا زنجیره دیگه میبافتم و میخوام اینو به قسمت این گوشه وصلش کنم. اینجا ما ردیفی هستیم که باید 2 تا هلال داشته باشیم. این هلال دومه. پس برای اینکه وصل کنم نخمم بالا باشه، یه پشت قلاب میزنم و روی یک کدوم از این زنجیره ها، یعنی اینجا که وصل انجام شد 1 2 3، روی سومین زنجیره وصل رو انجام میدم به این شکل. دیدین؟ تا اینجا همچین چیزی بافتیم. خب حالا میریم برمیگردونیم کار رو. ببین کار باید برگشت بخوره. هر شروعی 3 تا زنجیره به اندازه قد پایمون داریم. این پایه‌ای که اینجا گرفتیم 3 تا زنجیره واسش میگیریم. هر هلال 5 تا زنجیره میخواد. 1 2 3 4 5. پس ما برای شروع 3 5 8 تا زنجیره نیاز داریم، ثابته، و به اولین هلال وصلش میکنیم. حلقه دوم که قرار روی این کار سوار بشه 1 2 3 4 5 5 تا زنجیره بافته میشه و داخل حلقه میریم و وصل میکنیم. دوباره 1 2 3 4 5. از این قسمت بشمارین 1 2 3. زنجیره سوم، یه پشت قلاب و داخل زنجیره سوم شما یک پایه میبافید تا اینجا. دوباره پایه بافتم. این رج هم تموم شد. رج سوم، رج 1 2 3. برای رج 4 باید چیکار کنیم؟ 1 2 3 برای قد کارمون. دوباره 1 2 3 4 5.
میایم وصل میکنیم به پایم. دوباره 5. 1 2 3 4 5 وصل میکنیم به حلقه بعدی. دوباره 1 2 3 4 5 به حلقه بعدی. فقط پس به گوشه های کار که میرسیم، ببینید به گوشه کار که میرسیم 1 2 3 4 5 این شد گوشه کار. یک پشت قلاب میزنیم و میایم 1 2 3 به سومی وصلش میکنیم با پایه. خب این روندیه که اگه ما تا آخر ادامه بدیم یه همچین شالی رو در نهایت داریم. یعنی هی باید رجها رو ادامه بدیم. به این قسمت هلال اضافه میشه، ببینین به این قسمت هلال اضافه میشه و پایه کار همین گوشه ها یک سمت شروعش 3 تا زنجیره میخوره و این سمتش به عنوان پایه بلند باید بافته بشه. این ساده ترین حالتشه. حالا یه ذره میخوایم اینو تغییر بدیم، یه ذره میخوایم بهش مدل بدیم. مثلا میخوایم بعضی از این خونه ها رو پر کنیم. حالا این پر کردن خونه ها میتونه به چه شکلی باشه؟ مثلا یک دونش پر بشه که انگار یک پترن خالخالی بهتون میده. میخوایم به عنوان لوزی پر بشه یا میخوایم لوزی تو خالی باشه. هر کدوم از این نیم دایره ها که پر بشن یه طرح جدید بهتون میدن. حالا باید به چه شکلی نیم دایره ها رو ما پر کنیم؟ ببینین به این شکل. من کار رو برگردوندم و دوباره 1 2 3 شروع 1 2 3 4 5 حلقه شروع، این حلقه شروع، حلقه وسطش رو میخوام پر کنم 1 2 3 4 5 به این شکل. 2 تا حلقه این رجی هستش که 5 تا حلقه داریم. 2 تا حلقه تو خالی و حلقه وسط رو میخوام تو پر ببافم. 5 تا زنجیره میبافتیم. پس الان باید 5 تا به همون اندازه من پایه بلند ببافم. یعنی یه پشت قلاب، ببینین همین نقطه وسط دوباره نشون میدم، نگاه کنید. الان این قسمت من باید 5 تا میبافتم که این حلقه میشد. اما از این قسمتش من میخوام شروع کنم به پشت قلاب زدن و پر کردن خونه. 1 2 3 4 و 5 بس میکنم روی این حلقه. دیدین؟ به این شکل پر شد. حالا مجدد دوباره به اندازه همین اندازه که سمت راست داریم سمت چپش هم باید حلقه داشته باشیم. 1 2 3 4 5 دوباره میاد برای این قسمت 1 2 3 4 5 پشت قلاب 1 2 3 روی سومی. خب کار برمیگرده. اگه الان این رج رو من ساده ببافم، یعنی همینجور ساده فقط زنجیره ببافم، این میشه تکی. خب این یه هلالی میشه که تکیه. اما اگه نه میخوام به شکل لوزی ببافم، ببینین 1 2 3 1 2 3 4 5 این پترن کاملا دست خودتونه. هر شکلی که شما دوست دارین میتونین این کار رو پیاده کنین. الگوهاش رو به ترتیبی که دلتون میخواد میتونین پر کنین و ببافین. به فرض مثال که ما میخوایم الان یک لوزی درست کنیم اینجا، پس
به جایی که من این کار رو نگاه کنین 1 2 3 4 5 بیارم و به وسط ببینین 1 2 3 به سومیش وصل کنم و این کار تو خالی بشه 1 2 3 4 5. میخوام کامل بهتون نشون بدم که شما ببینین به چه شکلی میشه. ببینین الان این پترن تو خالیش. خب به فرض اگر من میخوام این کار رو بیام و تو پر ببافم، بعد از کجا بگم؟ از این نقطه پر کردنش 1 2 3 4 و 5 و حالا بیام به سومیش وصل کنم به این شکل و این سمت دوباره نگاه کنین. خب به ازای هر لوزی، یعنی هر یک دالبری که من زدم، الان یک دالبر هم باید اینجا زده بشه، یعنی از اینجا باید بافته بشه برسه به این نقطه. این نقطه‌ای که من قسمت پر کردن کار رو باید بگیرم. 1 2 3 4 و 5 و میاد این قسمت پر میکنه خونه رو. ببینیم پترن به این شکل شد. الان پترنتون یه همچین چیزی شد. خب من اینجا دو تا خونه خالی داشتم، پس اینجا باید 2 تا خونه خالی داشته باشم. 1 2 3 4 5 این قسمت 1 2 3 4 5 یک پشت قلاب 1 2 3 سومی وصل به این شکل برمیگردونم. خب 1 2 3 1 2 3 4 5 میاد به این قسمت وصل میشه. دوباره 1 2 3 4 5 به این قسمت وصل میشه. اگر میخواین به شکل لوزی باشه پس این قسمت هم باید خالی باشه. ببینید این قسمت این سمت رو هم خالی میاد. 1 2 3 4 5 میاد روی 1 2 3 وصل میشه به این شکل. بعدی حلقه‌ای که الان باید اینجا زده بشه، ببینیم به این شکل یک حلقه دیگه، یه حلقه دیگه این قسمت باید زده بشه. این قسمت رو من میخوام پر کنم. ببینین از اینجا میگیرم، از نقطه‌ای که وصل شد 1 2 3 4 5 رو دونه سومی 1 2 3 خب 1 2 3 4 5 میرسه به اینجا. دوباره 1 2 3 4 5 این قسمت 1 2 3 4 5 یه پشت قلاب 1 2 3 خب این از این تا اینجا طرح به این شکل شد. یک لوزی دارم اینجا و حالا ما طرح رو زدیم.
چیدمان باید به چه شکلی باشه؟ چیدمان کاملا دست شماست. ما الان طرح و جوری چیدیم که از کنار 2 تا خونه فاصله داره. پس طرح بعدی لوزی باید 2 تا خونه فاصله داشته باشه و از این نقطه لوزی بعدی شروع بشه. فاصله، من 2 تا خونه خالی اینجا فاصله دارم. همین کار رو میتونی این قسمت تکرار کنی. 2 تا خونه براش فاصله بذارین. کاملا حالت الگووار این کار رو تکرار میکنیم. حالا رج بعد رو هم ببافیم با هم دیگه. ببینین 3 تا زنجیره 1 2 3 4 5 تا برای حلقه. خب پایه رو میزنیم مجدد 1 2 3 4 5. این قسمتیه که این رج کامل فقط حلقه داره. یک فاصله باید بین طرح‌ها باشه تا کار خودش رو قشنگ نشون بده. طرح بخواد خیلی پشت هم و شلوغ باشه زیاد جذاب نمیشه. ببینین هر یک دالبری که میبافین نقطه وسط، یعنی سومین پایه از وسط باید حتما باشه نقطه‌ای که یک دالبر بالایی روش سوار میشه. 1 2 3 4 5. این روی این حلقه. ببینید الان یواش یواش طرح خودش رو نشون میده. به این شکل 1 2 3 4 5. به این شکل 1 2 3 4 5. یه پشت قلاب توی سومین خونه من کار رو فیکس میکنم. خب تا اینجا ببینین طرح به این شکل در اومد. خب حالا کاملا دست خودتونه. میتونستین این نقطه رو خالی بذارین، اینجاها رو پر کنین و یه دونه هم از اینجا پر بشه، یک حالت این شکلی میشد، یا هر طور دیگه میتونستین هفتی پر کنین. کاملا دست خودتونه. هر خونه‌ای که دلتون بخواد رو میتونین پر کنین. فقط حواستون به چیدمان باشه، چون چیدمان یکی از اصولیه که طرح رو خیلی جذابتر و قشنگتر نشون میده. و حالا من این کار رو میبافم تا یه اندازه میبافم. عکس نهاییش رو توی کانال تلگرامم میذارم و میتونین از اونجا طرح رو ببینین. خب من فقط شروع رج بعد رو هم براتون میذارم. این شروع جایی که باید طرح‌های بعدی بخوره، چون خیلی مهمه یه تیکه. من این یه تیکه رو هم براتون ویدیو میگیرم. طرح نهاییش رو شما میتونید از کانال تلگرامم ببینین. اگر سابسکرایب نکردین تا حالا خوشحال میشم که این کار رو انجام بدین. زنگوله هم روشن کنین که از ویدیو بعدی اولین کسی باشین که مطلع میشه و آموزش‌های بعدی رو از دست ندین. هر کی میگذره سعی میکنم کار کاربردی تر، راحت تر و آسان تر رو در اختیارتون بذارم. اگر سوالی نکته‌ای بود خوشحال میشم بهم بگین که من هر بار ویدیوها رو بهتر از دفعه قبل تهیه کنم براتون که کاربردی و مفید باشه. خب این قسمت رو من چند رج بافتم. نگاه کنین. 1 رج، 2 رج، 3 رج، 4 رج بافتم. رج پنجم هستم. از بعد از این که طرحو انداختم 2 تا حلقه مثل این میخوام فاصله بندازم و کار پر کردن رو میخوام شروع کنم. این نقطه میخوام یک طرح اینجا، یک طرح اینجا داشته باشم. حالا فاصله بین 2 تا طرح هم توی همین رج مشخص میشه که چند تایی هست. توی رج بعد دیگه دستتون میاد باید به چه شکل و قاعده‌ای پیش ببرین. 3 تا 1 2 3 4 5. این قسمت هم 1 2 3 4 5. این قسمت هم بافته شد. نگاه کنین 2 تا حلقه 1 2 1 2. حالا وقت چیه؟ پر کردنه. من این نقطه باید پر کنم به این شکل. نگاه کنین این نقطه باید پر بشه.
5 تایی میبافم. 1 2 3 4 و 5. حالا به این حلقه این قسمت وصلش میکنم. خب الان یه تر هم میخواستم از اینجا بذارم. من بس دقت کنم که وقتی رسیدم به 3 تا مونده به انتها کارم رو تو پر ببافم. یک 2 3 4 5. چهار 5. 1 2 3 4 5. 2 3 4. 1 2 3 4 5. این نقطه، این رج، این رج، این رج. خب 3 تا مونده، یعنی 2 تا حلقه مونده. من دارم پر میکنم. 1 2 3 4 5. این قسمت بس میشه. خب 1 2 3 4 5. این قسمت 1 2 3 4 5. یه پشت قلاب. 1 2 3. خب کار برگشت. ببینین الان طرح به این شکل در اومد. 2 تا فاصله مثل این، 2 تا فاصله، 2 تا فاصله هم از اینجا بس میشه. خب حالا میریم برای طرح رو کامل کنیم. 2 3 1 2 3 4 5. خب این قسمت اون قسمتی بود که من باید پر میکردم. زنجیراشو باز میکنم به این نقطه. این هلال باید پر بشه. 1 2 3 4 5. سومین زنجیره به وسطش. 1 2 3 سوم پایین. دوباره پشت قلاب به این قسمت وصل میشه. 1 2 3 4 و 5. حالا به این حلقه وصل بشه به این شکل. خب ببینیم تا اینجا. خب قسمت. و حالا باید این 2 تا دالبر این قسمت رو من پر کنم به این شکل. 2 3 4
این سوم. خب دوباره این قسمت 1 2 3 4 5 میاد به این قسمت وصل میشه و حالا دوتای آخر 1 2 3 4 یه دونش 1 2 3 4 5 پشت قلاب 1 2 3. بچه من یه ذره سرعتم الان بردم بالا چون تو اوایل ویدیو کامل براتون واضح سعی کردم توضیح بدم و امیدوارم از این به بعدش هم واضح باشه براتون. خب فاصله بین دو تر 1 2 3 4 5 تا زنجیر فاصله بین دو تر افتاد. اینجوری هم حساب کنیم 1 2 3 4 5 تا فاصله از این نقطه، 5 تا از دو تا گوشه های طرحمون فاصله افتاد. یعنی الان من این طرح رو بزنم به این نقطه برسم، این قسمتش رو هم پر میکنم و دیگه فقط باید این روند کامل تکرار بشه. بچه ها من این شال رو به اندازه‌ای که میخواستم بافتم و همونجور که میبینین گل ها یا همون طرحی که مد نظرم بود رو به فاصله 1 سان تونستم قرار بدم. الگو به این شکل قرار گرفت که نگاه کنین بین هر دوتا گلی که هست از قسمت سریع کار و قسمت شروع کار 1 2 3 4 5 تا فاصله دارم، یعنی 5 تا هلال فاصله یه طرح جدید افتاد و از این قسمت بخوام حساب کنم هم دوباره 5 تا 1 2 3 4 5 تا فاصله هم از این قسمت فاصله افتاد. همشون هم برابره، فقط از گوشه ها 2 تا هلال فاصله داره و به همین شکل این طرح من کامل یک میزان یک دست تا انتها رفتش. خب برای حاشیه لبه کار من میخوام تمام هلال ها رو پر ببافم و قسمت گوشه کار رو هم هلال بزنم به این شکل. نگاه کنین بچه توی این کار کاملا دستتون بازه، هر طرحی که دلتون بخواد میتونین بزنین. میتونین شکل قلب باشه، یعنی این قسمت هلال بالایی رو دیگه کار نکنین و فقط به شکل قلب در بیاد، خیلی کار قشنگ و شکلی میشه. ولی میتونین هم مثل من پر کنین یا هر جور که دلتون بخواد میتونین این کار رو پیش ببرین. خب برای اینکه من لبه کار رو هلال بزنم کامل 3 تا زنجیره میبافم. ببینیم برای اینکه شروع کار رو ببافم 3 تا زنجیره میزنم و به جایی که 5 تا دیگه زنجیره ببافم میام همینجا پشت قلاب میگیرم و داخل قسمت شروع کارم یک پایه میبافم به این شکل. 1 2 3 4 5. پس من اومدم اینجا به تعداد زنجیرهایی که میخواستم پایه بافم. دوباره میام مثل همون رجه قبل به این نقطه وصلش میکنم و دوباره پشت قلاب میگیرم و نقطه‌ای که ببینید این هلال به چه شکلیه، این هلال به هر شکلی که از قرار اینجا پایه سوار شه. پس این نقطه هر کدوم از این هلالا باید این نقطهش پایه 5 تا بخوره. 1 2 3 4 5. بعد میام دوباره این قسمت وصلش میکنم. به همین شکل من تا انتها تمام هلال ها رو پر میخوام ببافم تا این قسمت لبه شال گردن من کامل بافته بشه.
این قسمت حاشیه لبه رو همه رو بافتم. حالا رسیدیم به این گوشه. ببینین این گوشه‌ای که باید الان بافته بشه. سومین زنجیره از پایین 1 2 3 سومی در نظر میگیرم. پشت قلاب میگیرم و تمام پایه‌ای که قرار ببافم هر 5 تا رو تو همون خونه میبافم. 1 2 3 4 5. خب این شد این قسمت گوشه کار. حالا من میخوام این حاشیه رو به این شکل هم توی قسمت لبه کار داشته باشم. برای این قسمت من میام مجدد این دالبر رو ببینین به این شکل باید بافته بشه. به این شکل هر دو تا خونه یک هلال و یک دالبر میشن. ببینین هر دو تا خونه یک هلال یک دالبر میشن. یک خونه اینو فرض بگیریم، یک خونه این، پس یک هلال باید این قسمت بخوره. من مجدد باید شروع کنم به بافتن. 2 3 4 5 6 تا میبافم، تست میگیرم. چون هر دالبر حدود 7 تا پایه باید بخوره. 6 تا، پس یک دیگه زنم بشه 7. ببینیم به این شکل میام. بعد اینکه 7 تا رو بافتم به این قسمت وصلش میکنم. اینجا مجدد یه پشت قلاب. ببینین این قسمت 7 تا پایه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. میاد کجا؟ این قسمت وصل میشه. ببینین به این شکل. پس تمام این دو تا خونه ها یک دالبر میشن و تا انتها میبافیم. به این قسمت هم که رسیدیم از این نقطه دالبر رو دوباره به هر جا که رسید این قسمت هم یک دالبر میزنیم و تا قسمت شروع کار رو تموم میکنیم. بچه ها من این کار رو دور تا دورش رو حاشیه‌اش رو بافتم. تا اینجاش رو با هم دیدیم. از این قسمتش هم بافتم به این قسمت پایینش رو ببینیم به این شکل در آوردم. 10 تا پای بلند بافتم و همینطور ادامه دادم. رسیدم به این نقطه. این نقطه هم مثل اولی 7 تا بافتم. 7 تا بافتم و اینکه الان میخوام وصل انتهاییش رو ببافم و تمام. خب تا اینجای کار که واضح بود. الان نوبتی چیه؟ نوبت اینه که شما کار رو بخار بدین. اول که این نخ رو جوری تمیز کنید، بین کار ببرید. انقدر تو ویدیوها این مرحله رو نشون دادم دیگه فکر کنم همتون از حفظ باشید. الان دیگه باید این نخه به یه نحوی پنهون بشه. فعلا من اینو اینجوری پنهون میکنم. به این شکل. خب این دیگه در نمیاد. در خب بعد با این سوزنای تهگرد میام روی سطح کاری اینجا رو همه رو سوزن چین میکنم. بعد اتو رو میگیرم از بالا، حالت با یه فاصله کوچیک بهش بخار میدم که کار خودش رو
باز کنه. اینو بخار دادم. بعد از اینکه بخار دادم دیگه طرح خودشو قشنگ نشون داد. دیگه به سلیقه خودتون بستگی داره. دوستان اینو میتونید بلندتر ببافین، میتونید کوتاه‌تر ببافین. مورد مصرفی بستگی به مورد مصرفی شما داره که هر جور که دلتون بخواد میتونید از این کار استفاده کنین. کاملا دستتون بازه. با یه بخار دادنم سایز یک کوچولو تغییر میکنه، یک کمی بزرگتر میشه و اینکه طرح و اندازه کاملا دست خودتونه. یک کاریه که خیلی دستتون بازه دیگه، هر جور که دلتون بخواد اینو میتونین پیاده سازی کنین، اینو ببافین، عکسشو واسه من بفرستین ببینم، لذت ببرم، انگیزه بگیرم. اینکه اینو میتونین به این شکل دور گردنتونم استفاده کنین. من خودم به این منظور بافتمش که اینجوری دور گردنم ازش استفاده کنم، لذتشو ببرم. سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو روشن کنین، از ویدیو بعدی با خبر بشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.